میلیون ها سال قبل از اینکه ما آدما پا روی این سیاره بذاریم، زنبورای عسل اینجا بودن. نقاشی‌های داخل غارها پیدا شده که نشون میده انسان از حدود 8000 سال پیش شروع کرده به برداشت عسل زنبورهای وحشی. امروز می‌خوایم وارد عمق کندوی این موجودات زحمتکش بشیم و از جزئیات زندگی شگفت‌انگیزشون سر در بیاریم. یعنی روش ساخت خونه‌هاشون، روش تولید عسل، رفتارهای عجیب ملکه، قتل عام زنبورای نر داخل کندو، مهاجرت زنبورها، تولد و مرگشون و خیلی چیزهای دیگه که باعث میشه از این به بعد یه جور دیگه به این حشرات مرموز نگاه کنید. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. یه شرکت پیشرو در تولید سنسورهای دقیق و قابل اطمینان. سنسورهای فیوتک همه جا هستن. اندامهای مصنوعی، ابزار پزشکی، ساعت‌های هوشمند، ربات‌ها، کاوشگرای فضایی و خیلی موارد دیگه. برای اطلاعات بیشتر به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. موریس مترلینگ، فیلسوف بزرگ بلژیکی، کتاب معروفی نوشته به نام زندگی زنبور. تو این ویدیو خلاصه این کتاب عالی رو میگم به اضافه اطلاعات تکمیلی از منابع جدیدتر. مترلینگ حدود 20 سال از عمرش رو صرف مطالعه زنبورهای عسل کرده. زنبورهایی داخل کندوهای شیشه‌ای تا بتونه جزئیات زندگیشون رو از نزدیک ببینه. اجازه بدید اول با ملکه این شهر شروع کنیم. ملکه رو به راحتی میشه از بقیه زنبورها تشخیص داد. یه مقدار بزرگتره با یه شکم درازتر تا بتونه ته هر سلول یه دونه تخم بذاره. غیر از این چند صد تا زنبور نر داخل کندو هست با یه چیزی بین 20 تا 80 هزار تا زنبور کارگر ماده. کارگرها مغز بزرگ و دستگاه تناسلی کوچیکی دارن چون تا آخر عمر کوتاه و پرزحمتشون باکره میمونن و هیچ وقت جفت نمیشن. ولی ملکه برعکسه، مغزش کوچیکتره، سیستم تولید مثلش بزرگتر. همیشه یه تعدادی زنبور کارگر اطرافش حضور دارن. بهش غذا میدن، تر و تمیزش میکنن، خلاصه همه جوره مراقبشن. انگار احترام زیادی براش قائلن چون معمولا رو به ملکه میایستن، بهش پشت نمیکنن. غذای ملکه ماده عجیبیه که توسط همین ندیمه ها تولید میشه. داخل سر زنبورای کارگر غده‌ای وجود داره به نام هیپوفارینژیال که یه مایع سفید رنگ ترشح میکنه. این مایع معروف به ژل رویال، شیر سلطنتی یا شاه عسل و شاه انگبین هم بهش میگن. از نظر مواد مغذی رتبه اولو داخل کندو داره. برای بدن انسان هم به شدت مفیده. این تنها غذاییه که ملکه میخوره. زنبورای کارگر جوونی که سنشون بین 6 تا 15 روز باشه این ماده رو داخل سرشون تولید میکنن و مستقیما به خورد ملکه میدن. همین مقوی بودن ژل رویاله که باعث میشه ملکه بتونه تا 5 سال عمر کنه و دائما تخم بذاره، برخلاف زنبورای کارگر که عمرشون به 2 ماه هم نمیکشه. ملکه مدت کوتاهی بعد از تولدش میتونه تخم بذاره، اما مشکل اینجاست که همشون تبدیل میشن به زنبورهای نر. این اصلاً به نفع کندو نیست چون زنبورهای نر هیچ چیز مفیدی تولید نمیکنن و هیچ خدمتی انجام نمیدن. ولی خب ملکه فقط بعد از جفتگیری با ایناست که میتونه تخمایی بذاره که زنبورهای ماده ازشون متولد بشن. دلیل وجود این حشرات تنبل فقط همینه. اگه ملکه این کارو نکنه شهر زنبورها حسابی دچار اضطراب و هرج و مرج میشه چون حس میکنن بقای نسلشون در خطره. اینجا اتفاق جالبی که میفته اینه که بعضی از زنبورای کارگر سعی میکنن خودشون تخم بذارن بلکه زنبور ماده متولد بشه. اندامهای مخصوص این کار داخل بدنشون رشد میکنه و شروع میکنن به تخم گذاشتن. ولی خب چون اینا هم هیچ وقت جفتگیری نکردن همش تبدیل میشه به زنبورهای نر. بنابراین کندو پر میشه از مفتخورهایی که فقط عسل میخورن و هیچ چیزی تولید نمیکنن. اگه این روند همینطور ادامه داشته باشه این شهر بعد از مدتی تمام ذخایر خودش رو از دست میده و دچار قحطی و نابودی میشه. راه حل این مشکل فقط جفتگیری ملکه است. بنابراین توی روز گرم و آفتابی از کندو خارج میشه و مستقیم پرواز میکنه به طرف بالا. چند صد تا زنبور نر که اطراف کندو گشت میزنن میبیننش و دنبالش میکنن. اینا ممکنه از اهالی کندوهای مختلف باشن.
هرچقدر که ملکه بالاتر میره، زنبورهایی که پیرتر و ضعیفترن یا اونایی که تنبل و ترسوان یا اهل شهرهای فقیرن و عسل کافی نخوردن، دونه دونه از دنبال کردن ملکه خسته و ناامید میشن و برمیگردن پایین، تا جایی که از بین همشون فقط قوی ترین ها و سریع ترین ها باقی میمونن. اینجا ممکنه تا 40 متر از سطح زمین فاصله گرفته باشن. ملکه با چند تا از اینا جفتگیری میکنه و هر بار اون زنبور نر میمیره، چون دل و رودش بیرون میاد. در نهایت ملکه با ذخایری که از سلولهای نر به دست آورده برمیگرده به کندو. این سلولا رو تا آخر عمرش حفظ میکنه و از این به بعد دیگه میتونه تخمایی بذاره که تبدیل میشن به کارگرهای ماده. اما غیر از اون زنبورهای نری که به ملکه میرسن و میمیرن، بقیه‌شون هم سرنوشت شومی در انتظارشونه. تا الان فقط میخوردن و میخوابیدن و گشت و گذار میکردن. هیکل بزرگشون هم همیشه مانعی سر راه کارگرای زحمتکش بود. این وضعیت تا چند روز بعد از جفتگیری ملکه همچنان ادامه داره. اما یهو زنبورها به این نتیجه میرسن که دیگه نیازی به وجود این مفتخورها نیست. بنابراین به صورت گروهی بهشون حمله میکنن و با آرواره هاشون بالها و دست و پا و شاخگای اینا رو قطع میکنن. اونایی که موفق به فرار میشن، با رسیدن شب به خاطر سرما و گرسنگی سعی میکنن دوباره وارد کندو بشن، ولی نگهبانا بهشون اجازه ورود نمیدن و همون بیرون میمیرن. بعد از این اتفاق دیگه معمولاً تا بهار سال دیگه هیچ زنبور نری داخل کندو وجود نداره. کلاً هر چقدر شهر زنبورها آبادتر و منظمتر باشه، قتل عام زنبورهای نر رو زودتر شروع میکنه. شهرهایی که ضعیفن یا ملکه‌شون پیر و عقیمه و منتظر تولد یه ملکه جدیدن، زنبورهای نر رو همچنان برای اون ملکه حفظ میکنن. بعد از این کشتار کف کندو پر شده از جنازه، ولی زنبورها خیلی تمیز و وسواسی‌ان. همه اینا رو جمع میکنن و از کندو بیرون میندازن. وسواسشون در حدیه که هیچ وقت داخل کندو مدفون نمیکنن. زمستونا که به خاطر سرما نمیتونن از کندو خارج بشن، خیلیاشون به خاطر مشکلات گوارشی میمیرن. فقط زنبورای نر داخل کندو این کارو میکنن. برای همین همیشه چند تا کارگر باید پشت سرشون تمیزکاری کنه. حالا فعلا ملکه رو میذاریم کنار، از اول بهار شروع میکنیم ببینیم دقیقاً چه اتفاقایی توی شهر زنبورا میفته. زنبورای عسل برخلاف خیلی از موجودات دیگه خواب زمستونی ندارن. در عوض داخل کندو به هم نزدیک میشن و یه خوشه‌ای از زنبورها میسازن که معروف به خوشه زمستانی. این کمکشون میکنه در طول فصل سرما گرم بمونن. توی مرکز این خوشه زنده هم ملکه قرار گرفته، مادر تمام زنبورها. با رسیدن گرمای بهاری این شهر کم کم به جنب و جوش میفته. بیشتر زنبورای کارگر وظیفه‌شون اینه که از کندو بیرون برن و شهد یا شیره اولین گل‌های بهاری رو جمع‌آوری کنن. هر کدومشون با زبون خرطوم مانندش شهد گل‌ها رو میمکه و قورت میده تا وارد کیسه‌ای بشه به نام عسلدان یا معده عسل. این کیسه که قبل از معده اصلی قرار گرفته، آنزیم‌هایی ترشح میکنه که قندهای پیچیده داخل شهد مثل ساکاروز رو میشکنه به قندهای ساده‌تر گلوکوز و فرکتوز. وقتی عسل دونش پر شد، میره به کندو و این شیره ها رو برمیگردونه توی دهنش. این قسمتش احتمالاً یکم چندش باشه. زنبورای عسل شیره رو دهن به دهن بین خودشون میچرخونن تا حسابی با بزاقشون مخلوط بشه، چون داخل بزاق هم آنزیم‌های مربوط به شکستن ساکاروز به قندهای ساده وجود داره. بعدش هم میریزنش داخل یکی از خونه‌های 6 ضلعی تا رطوبت خودش رو از دست بده و غلیظ بشه. چند تا از زنبورها بین این خونه‌ها حرکت میکنن و بال میزنن تا جریان هوا سرعت تبخیر آب این شهد رو افزایش بده. آنزیم‌های داخلش هم همچنان تغییراتی توش ایجاد میکنن و در نهایت این شیره تبدیل میشه به عسل. آخرش هم در این خونه‌ها رو با موم میپوشونن. هر زنبور کارگر روزانه 10-15 بار از کندو خارج میشه و هر بار به یه چیزی بین 50 تا 100 تا گل سر میزنه. یعنی به طور متوسط 1000 تا گل توی هر روز. در حالی که شیره 2-3 تا دونه گل برای غذای کل روزش کافیه. یعنی این همه تلاش برای خودش نیست، برای جامعه زنبورهاست.
همچین فشار کاری شدیدی عمر کارگرای بیچاره رو خیلی کوتاه میکنه. 40-50 روز بعد از تولد از خستگی و فرسودگی میمیرن. جالب اینجاست که اگه غروب آفتاب به کندو برگردن ولی چیزی جمع نکرده باشن، نگهبانا بهشون اجازه ورود نمیدن. ممکنه همون بیرون بمونن و از بین برن. اما زنبورها هر بار که بیرون میرن، غیر از شهد، گرده های گل هم با خودشون به کندو میارن. بدن زنبورها موهای زیادی داره و همینطور که بین گل‌های مختلف جابجا میشن، گرده‌ها بین این موها گیر میافتن. از یه گل منتقل میشن به یه گل دیگه و بارورشون میکنن. زنبور با پاهاش اینا رو از روی بدنش جمع میکنه، یه کمی از شیره گل و کمی هم از بزاق خودش بهش اضافه میکنه تا به هم بچسبن. حالا هر کدوم از این بسته ها رو قرار میده روی یکی از پاهای عقبیش که موهای بلندتری داره و حالت سبد مانند پیدا کرده. وقتی به کندو برمیگرده خالیشون میکنه داخل خونه هایی که مخصوص ذخیره گرده های گلن. بعدش زنبورها یه مقداری عسل هم روی این گرده ها میریزن و با کله فشرده ترش میکنن. با این کار غذایی میسازن که معروف به نان زنبور، یه منبع غنی از پروتئین که هم زنبورای بالغ ازش میخورن هم به بچه ها میدن. غیر از شهد و گرده، محصول دیگه‌ای که استفاده میکنن صمغه. زنبورها صمغی که روی شاخ و برگ یا پوسته گیاها و درخت‌ها وجود داره رو جمع میکنن و با خودشون به کندو میبرن. اونجا یه مقدار موم بهش اضافه میکنن با یه مقدار از بزاق خودشون. این ترکیب قهوه‌ای رنگ معروف به چسب زنبور یا پروپولیس که باهاش درزها و شکاف‌های کندو رو میبندن. یکی از نشانه‌های نمادین زنبور عسل همین خونه‌های 6 ضلعی منظمه. اینا رو چطور میسازن؟ زیر شکمشون قده‌هایی وجود داره به نام مومساز که ترکیب پیچیده‌ای ترشح می‌کنن از هیدروکربن‌ها و اسیدهای چرب و مواد معدنی مختلف. این ماده به صورت پولک‌های شفاف مایل به سفید از شکاف‌های بدن خارج میشه. زنبور اینا رو جمع میکنه و میجوه تا با بزاقش مخلوط بشه و حالت خمیری پیدا کنه. این خمیر همون چیزیه که بهش میگیم موم. حالا این خمیر رو میبره به نقطه مناسبی از کندو و بهش شکل میده برای ساخت و ساز. ما هنوز دقیقاً نمیدونیم که زنبورها چطور میتونن این خونه‌های 6 ضلعی فوق‌العاده منظم رو ایجاد کنن. هر کسی طبق تحقیقات خودش یه چیزی گفته. مثلا بعضیا معتقدن زنبورها از شاخک‌های حساسشون به عنوان یه جور ابزار اندازه‌گیری استفاده میکنن. مثل خود ما که قدیما با وجب یا طول قدم‌هامون اندازه‌گیری میکردیم. حتی دیده شده که یه وقتایی اشتباهاتی هم داشتن که باعث شده این خونه‌های 6 ضلعی درست از کار در نیاد. اینجور مواقع یا با اضافه کردن موم اصلاحشون میکنن یا اگه خیلی ناجور باشه کلاً اون ردیفو خراب میکنن و از اول میسازن. نکته‌ای که وجود داره اینه که شروع هر خونه با دایره است ولی هر چقدر کاملتر میشه میره به سمت 6 ضلعی. بعضیا معتقدن دلیلش اینه که محدودیت جا وجود داره و این خونه‌ها به هم فشار میارن که نتیجهش میشه یه همچین ساختاری. یه ایده دیگه هم اینه که گرمای تولید شده از فعالیت زنبورها باعث میشه موم این خونه‌های دایره‌ای تغییر شکل بده و به فرم 6 ضلعی در بیاد. به هر حال دلیلش هر چیزی که هست، این روش ساخت و ساز چند تا مزیت عالی داره. اول اینکه خونه‌های 6 ضلعی از تمام فضای موجود استفاده می‌کنن. هیچ محیطی خالی نمیمونه. دوم اینکه کمترین مقدار ماده اولیه مصرف میشه، چون تولید موم انرژی خیلی زیادی از زنبورها میگیره. مجبور میشن عسل زیادی بخورن. سومین مزیتش اینه که این ساختار خیلی هم محکم و مقاومه. خونه‌های 6 ضلعی میتونن چندین کیلو عسل رو داخل خودشون نگه دارن بدون اینکه از هم بپاشن. حالا میخوام در مورد پرورش بچه‌هاشون صحبت کنم. خونه‌هایی که زنبورا میسازن همشون به یه شکل و اندازه نیستن. یه تعداد محدودی خونه‌های 6 ضلعی بزرگتر ساخته میشه مخصوص پرورش زنبورهای نر که درشترن. ملکه چند روز بعد از جفتگیری داخل هر سلول معمولی یه تخم میذاره که تبدیل میشه به زنبور کارگر ماده. داخل خونه‌های بزرگتر هم تخمی میذاره که نتیجهش یه زنبور نره.
بعضیا معتقدن ملکه خودش عمدن انتخاب میکنه که کدوم تخمش نر باشه کدوم ماده. یه عده دیگه نظرشون اینه که وقتی میخواد داخل سلولای کوچیک‌تر تخم بذاره به شکمش فشاری میاد که باعث میشه موادی روی این تخم ریخته بشه و زنبور ماده از کار در بیاد، در حالی که تخم گذاشتن داخل سلولهای بزرگتر همچین فشاری ایجاد نمیکنه. هر تخمی 3 روز بعد تبدیل میشه به لارو، یک کرم کوچیک سفید رنگ. زنبورای پرستار به مدت 3 روز این لاروها رو با ژل رویال تغذیه میکنن، چه نر باشن چه ماده. بعد از اون به جای این شیر سلطنتی بهشون از همون نون زنبور میدن، یعنی مخلوطی از عسل و گرده های گل. این تغذیه اونقدر ادامه پیدا میکنه که تقریبا بعد از 1 هفته لارو تبدیل میشه به ننف یا شفیره. 1-2 هفته بعد از اونم یه زنبور کامل و بالغ بیرون میاد. حالا اینجا یه اتفاق جالب میفته. توی بعضی از قسمت‌های کندو خونه‌های عجیبی ساخته میشن که کاملا با بقیه فرق دارن. اینا کاخ‌های سلطنتی هن. زنبورای پرستار بعضی از لاروهای داخل خونه‌های معمولی که قراره تبدیل به کارگر بشن برمیدارن میبرن داخل این خونه‌های سلطنتی. اینا رو به جای اینکه فقط تا 3 روز بهشون ژل رویال بدن، به طور دائمی تا زمان تولد فقط با همین ماده تغذیه‌شون میکنن. اینجا 2 تا از همین لاروها رو میبینید که داخل ژل رویال غوطه‌ور شدن. این تغذیه شاهانه باعث میشه این لاروها کاملا متفاوت بشن با زنبورای معمولی. هم سرعت رشدشون بیشتر میشه، هم اندامهای متفاوتی پیدا میکنن و طول عمر خیلی بیشتری هم دارن. اینا شاهزاده خانمایی هستن که قراره یکیشون تبدیل بشه به ملکه آینده این شهر. اما یکی از قوانین جالب شهر زنبورها اینه که فقط باید یه ملکه داشته باشه. به قول سعدی 2 پادشاه در یک اقلیم نگنجند. اگه تو همون زمانی که ملکه اصلی زنده است یه دونه از این شاهزاده خانوما متولد بشه و از کاخ سلطنتیش بیرون بیاد، بین این 2 تا جنگ اتفاق میفته. با تمام وجود سعی میکنن همدیگر رو نیش بزنن و از بین ببرن. برای همین زنبورای پرستار تولد شاهزاده خانوما رو به شدت کنترل میکنن. اگه ملکه فعلی جوون باشه و تنها وظیفش یعنی تخم گذاری رو به خوبی انجام بده، پرستارها لاروهای معمولی رو به خونه‌های سلطنتی منتقل نمیکنن تا ملکه‌های جدیدی متولد نشن. بعضی وقتا هم شاهزاده خانمایی که نزدیک به تولدن از داخل سعی میکنن سرپوش خونه‌هاشون رو بشکافن و بیرون بیان، ولی پرستارها هی از بیرون بهش موم اضافه میکنن. در واقع این ملکه های آینده تا رسیدن یه زمان مناسب زندانی میشن. اما اگه ملکه اصلی پیر شده باشه یا به هر دلیلی از بین بره، پرستارها اجازه میدن اولین شاهزاده خانم از زندان خودش بیرون بیاد. به محض تولد سعی میکنه بقیه خاندان سلطنتی رو بکشه، ولی نگهبانا اجازه انجام این کار رو بهش نمیدن و جلوی تولد بقیه‌شون هم میگیرن. اگه هوا گرم باشه و گل‌های زیادی تو محیط وجود داشته باشن، این ملکه جدید همراه با چند هزار تا کارگر مهاجرت میکنه و یک کندوی تازه برای خودشون میسازن. حالا زنبورها اجازه میدن شاهزاده خانم بعدی متولد بشه. اونم اگه شرایط محیطی خوب باشه با یه عده دیگه مهاجرت میکنه. کندوی اصلی هم باقی میمونه برای ملکه بعدی. اما زمانی که فصل سرما نزدیک باشه یا زنبورها به هر دلیل دیگه‌ای تمایلی به مهاجرت نداشته باشن، اولین شاهزاده خانومی که متولد میشه سعی میکنه نفرات بعدی رو بکشه. زنبورها هم جلوشون نمیگیرن. دونه دونه میره در کاخشون رو باز میکنه و نیش بزرگش رو داخل بدن شاهزاده خانمایی که کامل شدن فرو میکنه. با اونایی که هنوز تو مرحله شفیره هستن کاری نداره. زنبورای پرستارم توی این قتل عام با ملکه جدید همکاری میکنن. جنازه شاهزاده خانمای کشته شده رو از کندو بیرون میندازن. اون شفیره هایی که ملکه نکشته هم خودشون میکشن. تمام خاندان سلطنتی از بین میره و فقط یه ملکه باقی میمونه. اون مواقعی هم که زنبورا اجازه نمیدن ملکه بقیه شاهزاده خانوما رو بکشه، انگار عصبانیتش باقی میمونه. داخل کندو به این طرف و اون طرف میره و صدای ویز ویز بالهاش حالت خاصی پیدا میکنه که این صدا برای خیلی از زنبوردارها آشناست. یه جور رجزخوانیه برای رقیباش که نگهبانا نذاشتن بکشدشون.
بقیه زنبورا هم با شنیدن این صدا حالت اضطراب و نگرانی بهشون دست میده. جالب اینجاست که یه گونه خاصی از پروانه‌ها به نام آکرونتیا آتروپوس با تقلید همین صدای بالهای ملکه وارد کندو میشه و هر چقدر که دلش میخواد عسل میخوره. این یکی از دشمنای مهم زنبور عسل با یه طرحی شبیه کله اسکلت روی پشتش که ظاهر جالبی بهش داده. با نزدیک شدن فصل سرما و کم شدن گلها، فعالیت شهر زنبورها کاهش پیدا میکنه. دیگه خونه جدید نمیسازن، تعداد تولدها کمتر میشه و تعداد مرگها بیشتر. کم کم هوا اونقدر سرد میشه که دیگه زنبورها از کندو خارج نمیشن. خوشه زنده رو تشکیل میدن و سعی میکنن خودشونو گرم نگه دارن تا بهار آینده که دوباره چرخه زندگیشون تکرار بشه. اما یه اشاره‌ای هم کردم به مهاجرت زنبورها. بذارید یه مقدار بیشتر در موردش توضیح بدم، چون اینم یکی از پدیده‌های عجیب زندگی این حشراته. در طول بهار زنبورها هر چقدر که میتونن شیره و گرده گلها رو ذخیره میکنن و جمعیت شهرشون هم دائما بیشتر و بیشتر میشه. کندو به ثروتمندترین حالت خودش میرسه. ولی این فراوانی یه روی تاریک هم داره. شهرشون اونقدر شلوغ میشه که بعضی از زنبورای کارگر وقتی برمیگردن نمیتونن وارد کندو بشن. دم در کندو میمونن و سرمای شب باعث میشه از بین برن. مرگ این کارگرها باعث اضطراب اهالی شهر میشه. از طرفی دیگه توی کندوی فعلی جا برای تخم گذاشتن ملکه یا اضافه کردن عسل وجود نداره. تهویه شهر هم به خاطر شلوغی مناسب نیست. همه این عوامل باعث میشه کم کم زنبورها به فکر مهاجرت بیفتن. بنابراین ملکه همراه با 2/3 زنبورها آماده ی حرکت میشن. اول از همه معده عسل خودشونو تا جایی که بتونن پر میکنن تا برای یه مدتی غذا داشته باشن. بعدش تمام چیزایی که این همه برای ساختنش تلاش کردن و رها میکنن برای نسل‌های آینده و میرن. دیگه هر اتفاقی هم که بیفته حاضر نیستن به کندوی قبلی برگردن، حتی اگه از گرسنگی و سرما بمیرن. ملکه روی نزدیکترین شاخه درختی که اطراف کندو هست میشینه و زنبورا هم ازش پیروی میکنن. این یه مکان موقته. حالا بعضی از زنبورا ازشون جدا میشن و میرن به نقاط دورتر تا دنبال بهترین مکان برای ساخت کندوی جدید بگردن. چند ساعت بعد برمیگردن و جاهایی که پیدا کردن و به بقیه اطلاع میدن. به نظر میاد زنبورا بعد از چند ساعت مشورت بهترین نقطه رو انتخاب میکنن و حرکت میکنن به سمتش. پرورش دهنده های زنبور توی همین بازه زمانی که اینا روی شاخه درخت نشستن و منتظر مامورای جستجو هستن، یه کندوی خالی زیر این شاخه میگیرن و تکونش میدن تا زنبورها همراه با ملکه بریزن داخلش. بعدش میذارنش توی محل مناسب. زنبورا هم یه مدتی که میگذره این خونه جدید رو میپذیرن و کارای روزانه‌شون رو شروع میکنن. اما اگه این کار از طرف زنبوردار انجام نشه، وقتی جای مناسب رو انتخاب کردن و راه افتادن دیگه بهشون دسترسی نداره. اینجور مواقع میگن زنبورهای اهلی وحشی شدن، به طبیعت برگشتن. به هر حال چه زنبورای مهاجر از کندوی آماده‌ای که ما براشون ساختیم استفاده کنن، چه شکاف تنه درخت‌ها یا صخره‌ها رو انتخاب کنن برای ساخت خونه جدید، چند تا کار مهم رو باید انجام بدن. بعضیاشون با سمقی که از کندوی قبلی با خودشون آوردن درزها رو پر میکنن. بعضیای دیگه هم کنار هم جمع میشن و با بال زدن و لرزیدن دمای بدنشون رو افزایش میدن تا غده‌های تولید کننده موم فعال بشه. این موم ها رو همونطور که گفتم با بزاقشون مخلوط میکنن و خمیرهایی که به دست میاد رو شروع میکنن از بالای کندو میچسبونن روی همدیگه. بعدش خونه های شیزلی رو شکل میدن و همینطور دائما موم میسازن و به این خونه ها اضافه میکنن. ملکه هم که خیلی برای تخم گذاشتن عجله داره، به محض آماده شدن خونه ها شروع میکنه به انجام وظیفه. اگر هم هنوز جفتگیری نکرده باشه، اول اون کار رو انجام میده. زنبورای کارگر هم میرن بیرون و با شیره و گرده گلها برمیگردن. شهر جدید رونق میگیره و جمعیتش زیاد میشه. حالا بد نیست چند تا نکته تکمیلی هم در مورد زندگی زنبورها بدونیم. نکته اول اینه که دقیقاً شبیه جوامع خود ما، زنبورها هم دچار فساد و بد اخلاقی میشن.
مثلا اهالی بعضی از کندوها به این نتیجه میرسن که دزدیدن عسل دیگران خیلی راحت تر از اینه که از صبح تا غروب پرواز کنن و روی چند صد تا گل بشینن فقط واسه یه قطره عسل. بنابراین تبدیل میشن به قبیله‌های مهاجمی شبیه مغول‌ها. زنبوردارها برای اصلاح رفتار همچین شهرهایی یا جلوگیری از نابود شدن بقیه کندوها روش‌های خاصی دارن. مثلا ملکه پیر یک کندوی ضعیف رو عوض میکنن با یه ملکه قوی و جوون تا مقاومتشون در برابر قبیله‌های مهاجم بیشتر بشه. البته اینم باید بگم که زنبورا به راحتی ملکه جدید رو نمیپذیرن. سریع دورش جمع میشن و یه حصار زنده تشکیل میدن. این وضعیت اونقدر ادامه پیدا میکنه تا اینکه تقریبا بعد از 24 تا 36 ساعت بر اثر گرسنگی و خفگی میمیره. این تنها حالتیه که یه ملکه توسط زنبورها کشته میشه. انگار کشتن ملکه گناه خیلی بزرگیه که نمیخوان مستقیما توش دخالت داشته باشن. زندانیش میکنن تا خودش بمیره. قضیه وقتی جالبتر میشه که ملکه اصلی شهر وارد میدان بشه. در این صورت همه زنبورها کنار میرن و دوتا ملکه با هم میجنگن. هر کدومشون هم که فرار کنه، زنبورها حصار زنده رو اطرافش تشکیل میدن تا از بین بره. زنبوردارها وقتی که میخوان یه ملکه جدید رو به زنبورا تحمیل کنن، اول تا یه مدتی میذارنش توی قفس کوچیک و داخل کندو قرارش میدن. کارگرای عصبانی سعی میکنن به حسابش برسن، ولی چون نمیتونن بعد از یه مدتی آروم میگیرن و از اونجایی که شهرشون ملکه نداره این یکی رو میپذیرن. نکته بعدی اینه که زنبور عسل 10 نژاد مختلف داره که هر کدومشون مربوط به یه منطقه‌ای هستن. غیر از تفاوت‌های ظاهری، آداب و رسوم متفاوتی هم دارن. مثلا تو بعضی از نژادها دیده شده که بیشتر از یه ملکه داخل کندو بوده، یا مثلا بعضیاشون خشن‌تر و تهاجمی‌ترن. زنبورایی وجود دارن که غیر از شهد و گرده، برگ‌های رنگارنگ گل هم با خودشون به کندو میبرن تا داخل خونه‌هاشون رو باهاش تزیین کنن. یه دانشمند زنبورشناس دیگه به نام فرانک استوارت کتاب معروفی نوشته به نام شهر زنبورها. داخل این کتاب توضیح میده که یه وقتایی تعدادی از شفیره‌های زنبور عسل وحشی قبل از کامل شدن میمیرن و این باعث اضطراب شهر میشه. با انتشار این خبر بعضی از زنبورای کارگر میرن جنگل و دنبال یه گل سمی میگردن به نام انگشتانه که تو حالت عادی سراغش نمیرن. یه مقدار از شهد این گل میارن میدن به ملکه و سم داخلش باعث میشه ملکه تا یه مدتی گیج بشه. ولی وقتی برمیگرده به حالت عادی دیگه تخماش تو مرحله شفیره از بین نمیرن، چون این سم باعث تقویت سیستم ایمنی زنبورا میشه. بنابراین شبیه ما که از گیاهان دارویی استفاده میکنیم، این حشرات هم میتونن خودشون رو درمان کنن. اما بعد از تمام این حرفا، آخرین سوالی که به ذهنمون میرسه اینه که زنبور عسل چطور یه همچین رفتارهای پیشرفته‌ای از خودش نشون میده؟ آیا واقعاً یه موجود خیلی باهوشه یا اینکه همه این رفتارها فقط به خاطر پدیده ایمرجنس یا همون ظهور یافتگی یا برآمدگی اتفاق میفته؟ ایمرجنس یعنی تعداد زیادی رفتار ساده کنار هم جمع میشن و نتیجهش میشه یه رفتار پیچیده. مثلا مورچه‌های یه کلونی یا زنبورای یه کندو به صورت تکی کار چندانی ازشون بر نمیاد. همونطور که یه سلول تکی داخل بدن ما نمیتونه رفتارهای ما رو داشته باشه، ولی وقتی به صورت یه جامعه در میان میتونن کارهای خیلی بزرگی انجام بدن. این سوال از هزاران سال پیش وجود داشته، ولی زندگی زنبور عسل اونقدر اسرارآمیز بوده و هست که خیلی از افرادی که بررسیش کردن یه نگاه مذهبی و الهی بهش داشتن، نه یه نگاه کاملا علمی. بعضی از آدما معتقدن زنبور عسل یه موجود عاقل و هوشمنده که تمام این رفتارهای پیچیده رو از روی فکر انجام میده، نه غریزه. مثلا همین موریس متلینک همچین تفکری داشته. داخل کتابش هم خیلی از این ایده دفاع کرده. من خودم نظر شخصیم اینه که ایمرجنس واقعا منطقی تره، چون تفکر و استدلال نیاز به یه مغز و سیستم عصبی خیلی پیچیده تر داره. یه موضوع دیگه هم اینه که تمدن فعلی این زنبورا همیشه اینجوری نبوده. ما همین الان هم زنبورهایی داریم با زندگی‌های عقب افتاده تر. بعضیاشون به صورت انفرادی، بعضیا هم توی گروه‌های کوچیک چند نفره. مثلا همین زنبورای طلایی اگه لونه‌شون رو دیده باشید، یه نمونه خیلی ابتدایی از کندوی زنبورای عسله.
با همون 6 ضلعی‌های ساخته شده از موم. دقیقاً شبیه قبیله‌های وحشی خود ما که امروز دارن توی جنگل‌های دور افتاده به شکل خیلی ابتدایی زندگی میکنن. به نظرم زنبور عسل هم از یه همچین جایی شروع کرده، ولی شرایط اون محیطی که به مدت میلیون‌ها سال توش تکامل پیدا کرده جوری بوده که اجازه داده دائما خونه‌هاشو بزرگتر کنه و جامعه پیچیده‌تری شکل بده با آداب و رسوم پیشرفته‌تر. اینا ذره ذره اتفاق افتاده و روی هم جمع شده. خارج از این که زنبور عسل واقعاً عاقل باشه یا نباشه، چیزی که مهمه نقش پررنگ این موجود توی اکوسیستم سیاره ماست. بعضی جاها گفته میشه که اگه این حشره نابود بشه، زندگی روی زمین به طور کامل از بین میره. درست‌ترش اینه که بگیم ضربه مهلکی وارد میشه و بخش زیادی از حیات زمین از بین میره، ولی نه همش. چون حشرات دیگه‌ای مثل پروانه‌ها و مگس‌ها یا حتی خفاش‌ها یه درصدی از پراکنده کردن گرده گل‌ها و بارور کردنشون رو انجام میدن، هرچند جای زنبور عسل رو به هیچ عنوان نمیگیرن. موریس مترلینگ کتابای دیگه‌ای هم داره که یکیش درباره مورچه هاست، یکی هم موریانه ها. اگه ویدیوی امروز رو دوست داشتید میتونم 2 تا از برنامه‌های آینده رو اختصاص بدم به مورچه ها و موریانه ها، چون این 2 تا حشره هم جوامع پیشرفته‌ای دارن که واقعاً باعث تعجب ما میشه.